اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله واصحابه، ثم اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و خواهران، الحمدلله که ما و شما از کتاب تعلیم زبان عربی 8 درس گرفتیم و بنده حالا میخواهم درس 9 را به سمع شما برادران و خواهران تقدیم و پیشنهاد بگردانم. صاحب کتاب میگوید الدرس التاسع، یعنی درس 9. در این درس 9 همچنین به مثل درس های گذشته اولا چند کلمه های نو را برای ما و شما تقدیم و پیشنهاد میگرداند برای حفظ کردن. بعد از اون از این کلمه ها و از کلمه های درس های گذشته حوار و گفتگوی را برای ما و شما تقدیم میگرداند. صاحب کتاب میگوید اولین کلمه نو میارد، میگوید درسون. درسون به زبان تاجیکی ما و شما همچنین درس. درسون درس یعنی مفرد، یک درس. اگر جمع باشد می شود دروسون، یعنی درس ها. این جمعی تکثیر است، یعنی درس ها. بعد از این میگوید اقرأ. این اقرأ فعل امر هست، یعنی بیخوان. اقرأ ترجمهش بیخوان و این فعل امر هست. فعل ماضیش زمان گذشتهش می شود قرأ. قرأ یعنی وی مرد خواند. فعل مضارعش زمان آیندهش می شود یقرأ. یقرأ یعنی می خواند و یک مرد. فعل امرش می شود اقرأ، چطوری که شما دیده ایستادید، یعنی بخوان تو یک مرد. اقرأ بخوان تو یک مرد. اگر زن را بگوییم پس به این طریق میگوییم که اقرئی، یعنی بخوان تو یک زن. این یایی که در آخرش میبینید اقرئی یایی که هست، این یای مؤنثه است، یای مخاطبه مؤنثه است، یعنی برای زن است. بخوان تو یک زن. تو یک زن را از کجا فهمیدیم؟ از همین یا. و این یا پیش از خودش را کسره طلب میکند، چطوری که همزه را میبینید کسره است، یعنی اقرئی. ای در اصل اقرأ همزه ساکن است. اقرأ همزه ساکن است، لیکن وقتی که این یای مخاطبه داخل شد همزه را باید ما کسره بکنیم. پس میگیم اقرئی، بخوان تو یک زن. همین یا در هر فعل امر درآمد پس بدانید که دلالت به مؤنث میکند، به زن میکند. بعد از این میگوید ادخل. ادخل یعنی داخل شو، بدرا. این هم فعل امر هست. و فعل ماضی ادخل دخله هست. دخله یعنی در آمد وی یک مرد. و فعل مضارعش می شود یدخلو. یدخلو یعنی می درآید و یک مرد در زمان آینده. و فعل امرش می شود ادخل، بدرا تو یک مرد. اگر زن رو بگوییم چطور میگوییم؟ در آخرش ادخل بعد لام یک یا را همراه میکنیم و این لام ادخل، لام ساکن که بود، لام را کسره میکنیم. پس می شود ادخلی. ادخلی یعنی تو یک زن بدرا. دقت دادید؟ ادخل بدرا تو یک مرد، ادخلی بدرا تو یک زن. یا را ما گفتیم همراه کردیم، پس دلالت به مؤنث میکند. بعد از این میگوید اخرج. اخرج یعنی بیرون شو، ببرا. این اخرج فعل امر هست.
فعل ماضیش خرجه هست. خرجه یعنی که برآمد و یک مرد در زمان گذشته. و فعل مضارعش زمان آیندهش می شود یخرجو، یعنی می براید و یک مرد در زمان آینده. اکنون فعل امرش می شود اخرج، یعنی ببرو تو یک مرد. اگر زن را بگوییم چطور میگوییم؟ در آخرش یا همراه میکنیم و حرف جیم رو کسره میکنیم، میشود اخرجی، یعنی ببرو تو یک زن. بعد از این میگوید اکتب. اکتب یعنی بنویس تو یک مرد. این فعل امر هست. فعل ماضی اکتب میشود کتبه. کتبه یعنی نویست و یک مرد در زمان گذشته. یک توبو فعل مضارعش می شود یک توبو، یعنی می نویسد و یک مرد در زمان آینده. و فعل امرش می شود اکتب، یعنی بنویس تو یک مرد. اگر زن رو بگوییم بنویس چطور میگوییم؟ در آخر این اکتب یک یا همراه میکنیم و حرف با را کسره میکنیم، میشود اکتبی، یعنی بنویس تو یک زن. بعد از این میگوید یا. یا این حرفی ندا است، حرفی برای فریاد کردن است. چطوره که در تاجیکی ما میگیم ای یا هی، میگیم این یا به مثل انا همون ای یا که یه یا هی گفتگی ما هست، یعنی حرفی ندا است. حرفی ندا یعنی حرفی برای فریاد کردن، برای فریاد کردن. بعد از این میگوید یا محمدو، ای محمد. و ناگفته نماند که این یای حرفی ندا، یای حرفی ندا اگر در اسم مفرد داخل شود آخرش را مبنی علی الضم میکند. مبنی علی الضم یعنی که یک پیشش میتید، یک دمش میتید خلاص. چطوره که شما دیده استادید که یا محمدو، محمد را آخرش را ببینید یک دمه از خلاص، محمدون غلط میشود. یا محمدو، ای محمد. مثلا بگویید یا خالدو، ببینید یا خالدو، یا زیدو، یا بکرو، یعنی همینا را فریاد کسی میگید که ای محمد، ای زید، ای خالد. آخرش چی میشود؟ مبنی علی الضم میشود. این را میگوید مبنی علی الضم فی محل نصب. مبنی علی الضم فی محل نصب. در اسم مفرد بدروید اگر مبنی علی الضم می شود، لیکن در اسم بدروید که مضاف مضاف الیه باشد، در اون صورت آخرش رو نصب میکند. مانندی چی؟ مانندی یا عبداللهی. ببینید یا عبده، دال رو فتحه میکند. یا عبداللهی، یا عبدالرحمانی، یا رسول اللهی. دقت دادید؟ یا غلام زیدین، ای غلام زید، ای خدمتگار زید. غلامه آخرش رو نصب میکند در اسمی که مضاف مضاف الیه باشد، اسمی که عبارت از مضاف و مضاف الیه باشد. بعد از این میگوید یا فاطمه تو، ای فاطمه، ای فاطمه. بعد از این میگوید یا محمد اقرأ، یا محمد اقرأ، ای محمد بخوان. اینجا گفتنی است که در اول اقرأ الفی که میبینید، این الف، این همزه، همزه وصلیه هست. اگر در اول کلمه باشد خوانده می شود، لیکن در بین کلمه بیاید خوانده نمی شود. چطوره که در اینجا در بین جمله آمدگی است. معذرت میخوام، در بین کلمه نه، در بین جمله.
در بین جمله بیاید اگر خوانده نمیشه. چطور که شما میبینید یا محمدو اقرأ بگوی غلط است، خطا است. چی میگوییم؟ میگیم یا محمد اقرأ، یا محمد اقرأ، یعنی که ای محمد بخوان، فعل امر. بعد از این میگوید یا فاطمه تقرئی، ای فاطمه بخوان. در اینجا میبین الف رو نخوندیم. برای چی؟ این همزه رو نخوندیم و خاطره که همزه وصلی است، در بین جمله آمدگی است. یا فاطمه تقرئی، ای فاطمه بخوان. بعد از این میگوید من این حرف جر است. ما و شما همین طور یک کلمه خونده بودیم، اون من بود، میم فتحه داشت، من بود. من حرف استفهام است، اون اسم است. این من این حرف است. گفتیم کلمه به سه قسم تقسیم می شود، اسم و فعل حرف. این من حرف است. پس من معناش آشکار نمی شود مگر در بین جمله کلمه که بیاید، بعد من معناش معلوم می شود. زیرا که من در زبان عربی بسیار معناهای زیاد دارد. از این حساب در اینجا میگه من حرف جر است، بس معناش نمیگوییم. لیکن در این جمله بعدش که آورده است میگه من البیتی، در اینجا معناش همین است که یعنی من معناش برآمد. اکنون اینجا در من ترجمه میکنیم، میگه من البیتی یعنی از خانه. معلوم شد که من برای ابتدا بوده است، یعنی اولی کار از خانه. من البیتی از خانه، یعنی ابتدای کار از خانه. مثلا در جمله بیاد میگه که خرجت من البیتی، یعنی برآمدم از خانه، یعنی اولی برآمدن من از خانه شروع شد. پس این هست کلمه های نوی درس نهم. این کلمه ها اولا باید حفظ کرده شود. بعد از اون که اینها را حفظ کردید، پس میگذاریم در گفتگو، در حوار درس نهم. صاحب کتاب از همین کلمه هایی که حالا خواندیم و از کلمه هایی که در درس های گذشته خونده بودیم، از اینها برای ما و شما یک گفتگوی، یک حوار تقدیم میکند. ببینید چی میگوید. میگوید که یا محمد اقرأ الجریدة، ای محمد بخوان روزنامه را. دقت دادید؟ یا ای محمدو اسم مفرد کی بود؟ آخرش مبنی علی ضم کرد. یا محمد اقرأ را همزهش همزه وصلیه بود، در بین جمله که آمد همزه شنه میخونه، میگه یا محمد اقرأ. اقرأ آخرش ساکن بود، اقرأ آخرش ساکن، لام ساکن، التقای ساکنین شد. اقرأ همزه را کسره دادیم برای خلاص شدن از التقای ساکنین، پس شد اقرأیل. یا محمد اقرأیل جریدة، ای محمد بخوان گزیته را. الجریدة در اینجا مفعول بهی است، مفعول بهی منصوب می باشه. چطوری که ما میبینیم الجریدة، جریدة یعنی که منصوب است، به خاطر آنه که مفعول بهی است. بعد از این میگوید یا فاطمه تقرأ المجلة. دیدید؟ یا فاطمه تقرأ المجلة. یا در گفتن ما میگیم یا فاطمه تقرأیل، یا رو همچنین کسره میتیم، یا فاطمه تقرأیل مجلة. زیرا که ما اگر اقرأیل بگیم، پس در اقرأیل جریدته هر دوش یکسان می شود. پس از این حساب میگیم یا فاطمه تقرأیل مجلة، یعنی بخوان تو مجله را. ای فاطمه بخوان تو مجله را. پس مجله همچنین مفعول بهی است. بعد از این میگوید یا احمد ادخل الفصل، یا احمد ادخل الفصل واقرأ الدرس، یعنی که ای احمد
داخل صنف بشو و بخوان درس را و درس را بخوان. ای احمد داخل صنف بشو و درس را بخوان. دقت دادید؟ یا احمدو آخرش را مبنی علی الضم کرد. ببینید ادخل همزه وصلیه بود، در بین جمله که آمد میگیم یا احمدود یا احمدود خلیل. لام اصلا ساکن بود ادخل، به سبب التقای ساکنه لام رو کسره دادیم. ادخلیل فصل مفعول بهی است، چطوری که میبینید آخرش نصب است. وقرئی درس، وقرئی که همزه رو کسره دادیم، چطوری که در اقرأ الجریدة این را بیان کردیم. میگید یا احمد دخول الفصل وقرئی الدرس. ای احمد داخل صنف بشو و بخوان درس را. یا احمد دخول الفصل وقرئی الدرس. وقرئی ببینید اینجا دم الف رو همچنین نمیخونیم، برای در بین کلام است، در بین جمله است. بعد از این میگوید یا عایشه تخرجی من المدرسه، یعنی ای عایشه بیرون بشو از مکتب، از مدرسه. یا عایشه تخرجی، همزه را نمیخونیم، برای چی؟ به خاطر اونه که همزه وصلیه است. یا عایشه تخرجی من المدرسه، من برای ابتدا است، یعنی اول برآمدن تو از کجا باشد؟ از مدرسه. یعنی حالا بخیز و از مدرسه بیرون شو. بعد از این میگوید یا عبدالله، یا عبدالله اکتب الدرس. دقت دادید؟ یا عبدالله، یا حرف ندا است، عبد را منصوب کرد به خاطر آنکه عبد منادا است، یعنی فریاد کرده شده. ببینید عبدالله، نمیگیم عبدالله. عبدالله بگیم غلط است. برای چی؟ به خاطر اینکه یا آخری اسمی که مضاف الیه باشد منصوبش میکند. پس در اینجا عبدالله یا عبداللهیک همزه را نمیخونیم، برای چی؟ همزه وصلیه است. یا عبداللهیک تو بید درس، بره کسره میکنیم، اصل اکتب به ساکن بود، برای چی کسرهش کردیم؟ به خاطر آنه که التقای ساکنین شد بین با و دال که مشدده است. یا عبدالله اکتب الدرس، یعنی ای عبدالله، ای عبدالله، در ترجمه بگویید عبداللهش بگویید، عبدالله نه عبداللهش بگویید، به خاطر اینکه ما ترجمه کرده ایستادیم. ای عبدالله بنویس درس را. درس همچنین مفعول بهی است. بعد از این میگوید یا مریم ادخلیل حجرت وقرئی هناک. میگوید که یا مریم ادخلیل حجرت وقرئی هناک، یعنی که ای مریم داخل بشو حجره، یعنی به حجره داخل بشو و بخوان آنجا، هناک آنجا. دقت بدید یا مریمو، یا حرف ندا مریم رو مبنی علی الضم کرد به خاطر آنه که اسمی مفرد است. یا مریمود همزه را نمیخونیم به خاطر آنه که همزه وصلیه است. یا مریم ادخلیل حجرت، حجرت این چی است؟ این مفعول بهی است. وقرئی، وقع همزه را نمیخونیم، اقرئی بود اصلش، همزه را نمیخونیم، برای چه؟ همزه وصلیه است، در درج کلام است، یعنی در بین کلام است، خوانده نمی شود. بگد وقرئی هناک، و بخوان تو آنجا. وقرئی فهمیده، از این یا فهمیدیم که زن رو گفته ایستاده است، و بخوان تو زن یعنی مریم، هناک آنجا. بعد از این میگه اقرأ هنا، یعنی بخوان اینجا. ببین اقرأ در اول کلام که بود همزه ش میخونیم، همزه وصلیه است، لیکن در اول کلام که هست همزه خونده می شود. پس میگه اقرأ هنا، بخوان تو یک مرد
اینجا مرد رو امر کرده ایستاده است. بعد از این میگه اکتب هناک، یعنی بنویس آنجا. اکتب هناک، همزه را ببین، همزه وصل است در اول کلمه که هست، در اول جمله که هست میخونیم. اکتب میگیم، همزه را میخونیم. هناک یعنی آنجا. اکتب هناک، بنویس تو یک مرد آنجا. اینجا اکتب همچنین مرد رو امر کرده ایستاده است. به خاطر چی؟ به خاطر آنه که آخرش ده یای مؤنثه نیست. بعد از این میگوید اخرجی من هنا و دخلی هناک، یعنی بیرون بشو از اینجا و داخل بشو آنجا. دقت دادید؟ اخرجی، اولا که اخرجی همزه وصل در اول کلام بود، خواندیمش گفتیم اخرجی، معلوم شد که زن را گفته ایستاده است. بیرون بشو تو زن، من هنا از اینجا، یعنی اول برآمدن تو، اول بیرون شدنت از همین جا باشد، از اینجا بیرون بشو. و دخلی و داخل بشو، در اینجا در درج کلام بود، در بین کلام که بود همزه را نخوندیم، گفتیم ود، نمیگیم و ادخلی، میگیم و دخلی هناک، و داخل بشو آنجا. بعد از این میگه این التلامذة و التلمیذات، یعنی در کجاست شاگرد پسرها و شاگرد دخترها. این التلامذة و التلمیذات، در کجاست شاگرد پسرها و شاگرد دخترها. این سوال بود. اینه گفتیم اسم استفهام است برای مکان، یعنی جا را پرسیده ایستاده است. جای شاگرد پسرها و جای شاگرد دخترها در کجاست. بعد از این میگوید هم فی الفصل، یعنی ویها، هم یعنی ویها، فی الفصل در صنف هستند. هم فی الفصل یعنی ویها در صنف هستند. پس این هست حوار درس نهم از کتاب تعلیم زبان عربی، و این درس را در اینجا به پایان میرسانم و یکایک شما را تا درس آینده به الله حنان و منان میسپارم. بارک الله فیکم و جزاکم الله خیرا و سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.